حواست هست شیده؟ میدونی چی داری میگی؟ آخه مگه از خودم دارم میگم. هر چی که فؤاد گفته رو منم همونا رو دارم بهت میگم. برو خودت ازش برم بپرس. ازش چی بپرسم ها؟ برم بگم پسرم مامانت میگه پسر یکی دونمون با یه جنزاده ازدواج کرده. آره؟ اون جنزاده هم رفته سر رقابت با ماریا این بلا رو سرش آورده. اینو بپرسم؟ خالد درست فکر کن. اگه این موضوع واقعا راست باشه پسرمون تو چه مصیبت بزرگی افتاده. فؤاد پسر یکی دونمونه. باید هر طور که میتونیم از دست این جادوگر نجاتش بدیم. ای بابا، اینقدر خرافاتی بودن خوب نیست شیده. به خدا من نمیتونم این حرفا حذف کنم که این خونه جن داره. از اون طرفم که داری میگی پسرمون با یه جن ازدواج کرده. الان یعنی چی؟ حتما فردا هم میای میگی پسرمون قرار بابای یه جن بشه. منم بابا بزرگ یه جن. هر چی که باشه خالد، اون پسر یکی دونمونه. باید بهش کمک کنیم. ببین شیده، نظر من الان اینه که اون مشکلش دوباره شروع شده. شاید هم دیگه داروهاشو نمیخوره. یادته که دکتر سمیر چی گفته بود؟ گفته بود اگه داروهاشو قطع کنه باز دوباره همون وضعیت روحی بهش دست میده و یه چیزایی میبینه که اصلا وجود نداره. آخه تو چه بابایی هستی؟ اون تک پسرته. چرا صداش نمی کنی خودت ازش بپرسی؟ شیده من که الان نمیتونم بپرسم. الان داره استراحت میکنه. فردا سر فرصت بهش میگم. باشه؟ تو نظرت چیه؟ که اتفاقایی که برای ماریا افتاده روی روان اون اثر گذاشته؟ اون دیگه مشکل روحی تو و ماریاست. در مورد اجنه هم بخوایم بگیم، اونا که نزدیک من نشدن. اگرم هستن یه جایی هستن که انسانها زندگی نمی کنن. محل زندگیشون یه جای دیگه است. حالا برو بخواب. بذار منم بخوابم لطفاً. یه سره همش داری میگی اجنه، روح، پری. پس چرا من چیزی ندیدم آخه؟ ये छुपी आवाज है ना खुल सके वो राज है